آیا روشنفکری کالای وارداتی از غرب برای ما محسوب میشه؟ آیا متفکرین اسلامی و ایرانی قبل از قرن 19 میلادی رو نمیشه روشنفکران زمان خودشون به حساب آورد؟ تو مباحث فرهنگی وارداتی بودن به نفس ارزش منفی محسوب میشه؟ چه عواملی باعث شد که جریان روشنفکری معاصر ایران شکل بگیره؟ نقش نهضت دینی بابیه تو شکل‌گیری روشنفکری در ایران چی بوده و اصولا چطور میشه که یک نهضت دینی تو به وجود اومدن روشنفکری مؤثر باشه؟ خود این یه تناقض محسوب نمیشه؟ نوگرایی روشنفکرانه و مطلق گرایی دینی. تو ادامه گفتگومون همراه هستیم با خانم نادیا ریاضتی از طریق اسکایپ، پژوهشگر دکترای رشته جامعه شناسی، و جناب دکتر احمد کریمی حکاک، دکترای ادبیات فارسی و استاد دانشگاه مریلند. خیلی خوش آمدید به برنامه امروز. تشکر. خب جناب حکاک، با شما شروع کنیم با اجازه خانم ریاضتی. همونطور که الان ابتدای برنامه گفتم، چطور میشه که ما روشنفکری که وقتی صحبت میکنیم انگار یه زمان خاصی رو راجبش داریم حرف میزنیم، یعنی هولوش قرن 19 و یه ده افراد خاصی رو تحت عنوان روشنفکر مطرح میکنیم، در صورتی که ببخشید خصیصه هایی رو برای روشنفکر ذکر کردیم که خب متفکرین قبل رو هم قبل از قرن 19 رو هم میشه، ابوعلی سینا رو هم میشه روشنفکر زمان خودش نامید. چرا این پدیده انگار که معاصر هستش؟ بله، در هر نسلی و در هر عصری بالاخره کسانی هستند که رهبری فکری جوامع رو به عهده دارند. همونطور که گفتید ابوعلی سینا نمونه خیلی خوبی است که ترکیبی است از اون چیزی که به اصطلاح حکیم علم الادیان هم هست، حکیم علم الابدان هم هست در قالب اسلامی اگر بخوایم بگذاریمش. حکیمانی مثل نظامی، فردوسی، اینها که اصطلاحاً ما بهشون میگیم حکیم، که در معنای اخصش معنای فیلسوف هست، یعنی کسی که فلسفه میدونه، ولی این افراد دانایی بودن و به اصطلاح دانایان قوم بودن. همیشه داشتیم و جهان هرگز خالی از اونها نبوده و مباد. این که کلمه روشنفکر اطلاق خاصی داره، علتش این است که روشنفکر شکل فارسی شده یک کلمه دیگری بود که 100 سالی پیش از اون استفاده میشد به نام منورالفکر، و خود منورالفکرها هم در حقیقت کلمه فارسی بود که برای کسانی که در حقیقت آنسیکلوپدیست بودن در فرانسه در قرن 18 و فکر میکردن ایرانیان قرن 19 اوایل قرن 19 که این تدوین دانشنامه، تدوین آنسیکلوپدی باعث انقلاب فرانسه شد. بنابراین به یک شکلی میشه گفت اندیشمندان قرن 18 رو منورالفکر خوندن، و بعد هم که نهضت اصلاح زبان به اصطلاح شروع شد و خواستن عنصر عربی دخالتش که در فارسی کمتر باشه، منور شد روشن و روشنفکر به وجود آمد. ولی از نظر محتوای کار تداوم داره و همیشه کسانی بودن در فلات ایران، در آسیای میانه، در هند، در عثمانی، در قفقاز، در جاهای مختلف که بالاخره زعامت و رهبری فکری جوامعی رو که بخش بزرگیش ایران بوده و زبانی که زبان فارسی بوده بیش از هر زبان دیگری بعد از عربی به عهده داشتن و مردم رو هدایت و راهنمایی میکرد. اینها بعضیا همشون که متدین بودن، به هر حال بعضیها حتی در کسوت روحانی هم بودن و بعضیها در کسوت روحانی نبودن و خودشون رو ملا، آخوند، عالم، روحانی نمیدونستن، ولی جامعه اونها رو به عنوان کسانی که میتونن مشکلات مردم رو حل بکنن، از گذشته بشریت خبر دارن، میدونن که میتونن فکر بکنن، میتونن ارائه استدلال بدن. به همین دلیل اینها به کار قضاوت میپرداختن، اینها به کار مشاوره شاهان و امیران و وزیران و اینها مشغول میشدن و به شکل‌های مختلف به جوامع خودشون خدمت میکردن و میتونیم بگیم معادلان پیشین روشنفکران امروز ما بودن. آخه شما خیلی یعنی به لغت روشنفکر الان ناظر بودید و خیلی موسع معنیش کردید، در صورتی که یک گروه خاصی رو حالا به اصطلاح روشنفکر ما، یعنی این پدیده روشنفکری یا حالا انتלקچوالیتی که پیش آمد، به یک گروه خاصی بیشتر اطلاق میشه. یعنی شاید ما هیچ جایی ننوشتیم یا نخوندیم که ابوعلی سینا روشنفکر مثلا قرن فلان، بخونیم ابوعلی سینا متفکر قرن فلان یا دانشمند
اون زمان. بله. در صورتی که حالا یه عده خاصی رو اطلاق روشنفکر داریم، یعنی اینکه انگار که این پدیده نوعی است، معنای گسترده است، یعنی قبلی ها رو هم در بر میگیره، اما این پدیده نوعی است که شاید بیشتر اواخر قرن 18 و همینطور که فرمودید دوران قرن 19 و همینطور تداوم داره، الان هم هست. این گروه رو الان با این عنوان میشناسیم. آیا علتش مثلا معادله جهانی که پیش آمده، یه حرکت نوینی در سطح جهانی بوده که این اطلاق به این افراد هم شده، یا اینا یه خصیصه جداگانه‌ای دارن؟ حرکت‌های نوین هم در سطح جهان هم همیشه بوده است. ببینید بحثی که شما پیش می‌کشید بحث درستی است و خوبی که همین الان این رو روشن بکنیم. این به موضع خود اون شخص، یعنی در این مورد شما یا بنده، برمیگرده درباره روشنفکر. من که میل دارم روشنفکر رو در عامترین معنای خودش ببینم و هر کسی که میتونه به جامعه خودش کمک فکری بکنه او رو امروز روشنفکر، اگر پیشتر میزیسته حکیم یا دانشمند یا با عناوین متعلق به اون زمان بنامم، از نظر من این کاملا درسته که ما بگیم ابوعلی سینا روشنفکر زمان خودش بود. اگر او نبود پس کی بود؟ اگر او و خواجه نصیر طوسی و خواجه نظام الملک این بزرگان نبودن کی بودن؟ یعنی زعمای پدیده روشنفکری نبود، نه که روشنفکر نبودن. روشنفکر یک اسمه، یک نامی است برای نامیدن. همچنانی که آب بوده است، نان بوده است، روشنفکر هم بوده. ولی البته آب هم آب تصفیه شده از توی لوله بیرون بیای امروز نبوده. نان هم نان شکل‌های مختلفی داشته و به شکل دیگری تولید می‌شده و مصرف می‌شده. بنابراین شما یک وقت بحث مفهومی می‌کنید، یک وقت بحث واژگانی می‌کنید. وقتی که بحث مفهومی می‌کنید، من بین روشنفکر و حکیم هیچ تفاوتی نمی‌بینم. ولی وقتی که بحث واژگانی میکنید، البته خاستگاه داره هر واژه‌ای. همچنانی که بسیاری از واژه‌های زبان فارسی از ریشه عربی آمدن، خیلی هاشون از ریشه سریانی آمدن یا یونانی یا فارسی میانه و باستان، ولی ما بین اینها دیگه تمییز قائل نمیشیم. بدون اعتنا به اینکه از کجا آمدن، اینا رو میگیم کلمات زبان ما هستند. همچنان همه این افرادی که به شکلی در اون منطقه از جهان کمک فکری کردن به زمانه خودشون، به افراد همنسلان خودشون و چیزهایی نوشتن که آیندگان، یعنی کسانی هم اخلاف اونها هم به اصطلاح خوندن و دربارش مداقه کردن و فکر کردن، بعضیش رو پذیرفتن، خیلیش رو رد کردن، اونها روشن فکرن. منتها اون موقع و اگر بخواید امروز هم میتونیم بهشون روشن فکر نگیم، بگیم حکیم، بگیم دانشمند، بگیم ملا، بگیم روحانی، بگیم هر کلمه میخوایم بنامیم. ولی این صحبتی که شما میکنید درسته. حقیقت این است که از وقتی که ایران در دوره صفویه تأسیس شد دوباره بعد از شکستی که در قادسیه پیش آمد و دیگه ایران بخشی از امپراتوری کلی اسلامی شد، بعد در دوره صفویه رفته کم کم تماس با غرب بیشتر و بیشتر شد و در اوایل قرن 19 تماس به گونه‌ای شد که ایرانیان رهسپار شهرهایی مثل پاریس و لندن و روم و جاهای دیگه شدند، زبان یاد گرفتند، آمدن دیدن جهان دیگری است در اونجا و این جهان دیگر رو آوردن. بنابراین کالایی که این روشنفکران قرن 19 آوردن به ایران، به سرزمین خودشون، فرق میکرد با کارهایی که غزالی می آورد از قرآن و سنت نبوی و اینها همه، ولی باز دانش زمانه خودشون بود. این است که روشنفکر اصطلاحاً اگر شما میخواید تفاوتی و تمایزی قائل بشید، میشه گفت به کسی میگن که بله در معرض پیش از بقیه شهروندان یک منطقه در معرض افکار بیرونی قرار میگیره، اونها رو همچون کالایی به مملکت خودش وارد میکنه، اونها یا مطلوب تشخیص داده میشن یا مطلوب تشخیص داده نمیشن، افرادی اقتباس میکنن، به کار میگیرن و زندگی خودشون رو از روی اونها تنظیم میکنن و در نتیجه جامعه‌ای و فرهنگی به طور کلی شروع میکنه به همراه و همگام شدن با فرهنگ دیگری. این فرهنگ در مورد ایران و فرهنگ ایران تا قرنهای 17 و 18 اسلام بود و کلیت اسلام که ایرانیان خودشون در پدید آوردن حرکت‌های داخل اسلام سهم عجیبی ایفا کردند و بخش بزرگی از حتی تفسیرهای مثلا عربی رو هم ایرانیان می نوشتن. ولی از وقتی که کم کم در اروپا رنسانس به وجود اومد و تفکر علمی و پژوهش و نوعی پژوهندگی جدید به وجود آمد که دیگه متکی به عوامل موجود در طبیعت نبود، بلکه میخواست اون عوامل رو به خدمت خودش بگیره. مثلا شما به داروها که نگاه بکنید میبینید اساره
تقطیر شده گیاهانه که به اون صورت در آمده. بنابراین این وقتی که اینها رو آوردن، چون از خارج می آمد نام دیگری هم گرفت، زبان هم در حال عوض شدن بود، بهش گفتن منور و فکر. بعد هم هدفم رسیدم، شد روشن فکر. آره میخواستم همین که شما بگید بالاخره یه بخشی روشنفکر اطلاق شد به گروهی که تحت تاثیر تفکرات غربی بودن. یعنی حالا عنوان جدید فقط یه بحث عنوانی است، مصداقی است، نه مفهومی. خانم ریاضتی، من میخواستم حالا به این مصداق، یعنی گروهی از روشنفکران که تحت تاثیر تفکرات غربی بودن، یعنی یه پدیده‌ای که از اواخر قرن 18 یا بیشتر در قرن 19 اتفاق افتاد، شما بفرمایید ببینم چه زمینه‌هایی بستر این رو فراهم کرد که این تبادل فرهنگی و فعلا در واقع بهتره بگم واردات فرهنگی صورت بگیره و از اون گذشته چه نیازی به این قضیه بود؟ یعنی چه زمینه‌ها و بستری به وجود اومد که ما بتونیم تفکرات غربی رو باهاش بیشتر آشنا بشیم و در کنار این اصلا چرا احتیاج شد که ما با تفکرات غربی بیشتر آشنا بشیم؟ منظور شما در ایران هست؟ بله در ایران. البته من یه نکته رو اگر اجازه بفرمایید عرض بکنم و اون این است که ضمن اینکه با آقای دکتر موافق هستم در خصوص مفهوم عام روشنفکری، اما اجازه اگر بفرمایید عرض بکنم که جریان روشنفکری به طور خاص با محور قرار دادن انسان و نگاه کردن به جامعه و نقد اون و نقد هر اون چیزی که انسان رو و موقعیت او رو به خطر میاندازه و یا سبب رنج او میشه، این نگاه رو میتوانیم از شاخصه های گفتمان مدرن بنامیم. یعنی در واقع از زمانی که جریان‌های نوگرایانه و نوگرایی رفته آغاز به ورود به کشورهای مختلف کردند، از جمله به شرق از طرف اروپا، رفته ما با جریان روشنفکری و با تاریخ روشنفکری می توانیم مواجه بشیم و حتی این در واقع جریانات رو و این تاریخ رو از اونجا شروع بکنیم و توضیح بدیم. اگرچه البته همینطور هست که کارکرد روشنفکری صرف نظر از شرایطی که سبب به وجود آمدن روشنفکری به عنوان یک جریان خاص از حدود قرن 19 شده همواره وجود داشته، همونطور که به اون اشاره کردن یکی از کارکردهای اون وجود داشته، ولی محور قرار دادن انسان در این جریانات هست که گفتمان مدرن رو متمایز میکنه از هر آنگونه گفتمانی که بخوایم اون رو بسازیم در خصوص توجه کردن به موقعیت جوامع در دوره‌های پیشین و یا هدایت کردن افراد یا راهنمایی کردن اونها به عنوان کسانی که راه رو میدانستن، همچون ابوعلی سینا و افرادی همچون او. و اما در خصوص ایران که می‌فرمایید، بله البته در حدود قرن 19 جریانات نوگرایی رو ما میتوانیم مشاهده بکنیم در ایران اون زمان که شکل گرفتند و بستر اونها پاره‌ای از شرایط تاریخی بودند. از جمله اونها که شاید بتوانیم تقریبا سرآغاز اجازه دادن به ورود این جریان‌های مدرنیزاسیون یا نوگرایی به ایران بدانیم، چیزی هست یا مواجه شدن با شرایطی هست که از شکست نظامی ایران در مقابل روسیه در دوره قاجار نشأت می‌گیره. در آن زمان بود که اگر بخوام مختصر عرض بکنم، عباس میرزا که پادشاه وقت بود این موقعیت و این شکست رو که سبب سرافکندگی ایران میدانست، علتش رو در عقب ماندگی ایران از لحاظ تکنولوژی نسبت به غرب میدانست و به همین جهت هم بود که از همان زمان شروع شد افرادی رو به ویژه دانشجویانی رو که طرفدار حکومت بودن و یا از درون حکومت برمیخواستند به غرب فرستادن به جهت اینکه کسب علم و دانش بکنن و همینطور در خصوص فناوری و تکنولوژی رشد بکنن و آنها رو رفته به ایران بیاورن، که البته بعضی از اینها
که دیدگاه محافظه‌کارانه داشتن، در مرحله اول بودند در زمره کسانی که به خارج از ایران رفتن و بعداً ما افراد و گروه‌های دیگری رو هم می‌بینیم که دیدگاه‌های دیگری رو داشتن که به خارج از ایران رفتن و سبب تغییر موقعیت شدن. همینطور روزنامه‌هایی که در غرب منتشر می‌شد در اون زمان بسیاری از اونها همچنان با مخالفت روبرو می‌شدند در ایران، خواندن اونها و یا داشتن اونها، ولی به صورت مخفیانه و پنهانی این روزنامه‌ها رو راه می‌دادن به داخل ایران و اینها رفته رفته سبب شد که پایه‌ای برای یک ادبیات جدیدی در تاریخ روشنفکری ایران گذاشته بشه. و ما مشاهده می‌کنیم کسانی همچون میرزا آقاخان کرمانی که قلم می‌زدند در روزنامه‌هایی همچون قانون و یا اختر و یا کتابی رو نوشتند به نام کتاب مکتوب که در واقع پایه به شکلی بنا به دیدگاه برخی از محققین در این زمینه روشنفکری و یا تاریخ فلسفی روشنفکری ایران شدند. از جمله دیگر عوامل نهضت بابیه هست در قرن 19 که از ایران برخاست، خاستگاه اون یک خاستگاه ایرانی بود و همینطور پس از اون آیین بهایی که البته هم از حیث اون چه که فعالیت هایی که اینها کردند بابیان و بهاییان و همینطور از حیث دیدگاهی که داشتن و البته ادبیاتی که به ایران آوردند مؤثر بودند بر فضای روشنفکری و در شکل دادن به روشنفکری و شکل دادن به طور خاص اگر بخواهم تأکید بکنم به نحوه تفکر و دیدگاه نسبت به دین که البته دیدگاه‌های نقادانه رو همواره ترویج می‌کردند و شکل میدادن. خیلی متشکرم خانم ریاضتی. ما بحث در مورد بابیه رو حالا در قسمت دوم برنامه‌مون بیشتر پی خواهیم گرفت. اگه اجازه بدید یه تنفس کوتاهی داشته باشیم و برگردیم صحبت رو ادامه بدیم. ولی خانم ریاضتی فکر کنم یه جایی یک اشتباه کلامی پیش آمد. شما عباس میرزا رو پادشاه وقت عنوان کردید که ایشون در مقام ولایت‌عهدی باقی مونده بودن. بله ولی بله. مرسی. پس تا چند لحظه دیگه در خدمت شما خواهیم بود. بخش اول دیدیم که زمینه‌هایی لازم بود برای اینکه روشنفکری نوین در واقع با نگرش جدید به وجود بیاد. یه محدودتر کردیم معنی روشنفکری رو و به یه زمان خاصی ناظر بودیم. اما سوال من از آقای دکتر کریمی حکاک اینه که چرا اصلا نیاز بود؟ یعنی که ما چی رو کم داشتیم که مجبور شدیم حالا نگاهمون به غرب باشه و بخوام یک سری تفکرات غربی رو هم وارد دیدگاه شرقیمون داشته باشیم؟ آیا چیزی کم بود در اون دوره؟ خانم ریاضتی اشارتی کردن. بله، جنگ‌های ایران با روسیه تزاری از سال 1812 تا 1828 که به دو معاهده گلستان و ترکمانچای منتهی شد، واقعاً ایرانیان رو از یک طرف میشه گفت شوکه کرد و ضربه مهلکی از نظر روانی بهشون وارد آورد. حتی رهبران مذهبی اون دوره، ملایان، فتواهایی دادن که باید برید جهاد بکنید با این روس‌های کافر و اینها، ولی به هر حال سلاحایی که اونا داشتن اصلا قابل مقایسه با سلاحایی که روسیه داشت نبود. این است که فرد میهندوستی مثل عباس میرزا وقتی که به این شکست ها فکر میکرد که عملا نیمی از سرزمین ایران را از اون جدا کرد، هم در غرب دریای خزر، هم در شرق دریای خزر و هم در جنوب البته نفوذ انگلیس فشار می آورد به ایران، این بود که راه رو در این یافت و به نظر ما همه به درستی که باید تکنولوژی نظامی به ایران وارد بشه. تکنولوژی نظامی رو کسی نداشت جز اروپا و چون انگلیس و روس هر دو مداخله‌گر در ایران تشخیص داده می‌شدن، این است که دولت ایران به فرانسه التجا کرد و رو آورد و از فرانسه کمک خواست و توپ‌هایی که در اختیار سپاه قاجار گذاشته شد کم نبود. از طرف دیگری اروپاییان هم خوشحال بودند از این قضیه، برای اینکه اونها هم خودشون زیر تهدید عثمانی ها میدیدن و میل داشتن که امپراتوری عثمانی در شرق خودش دشمنی داشته باشه که اونو مشغول نگه داره، که اون دیگه واقعه محاصره وین مثلا به وجود نیاد که در قرن 16 اتفاق افتاد. این است که
یک مجموعی از عوامل باعث شد که ایران به ناگزیری خودش از این که باید در تکنولوژی علمی به غرب رو بیاره پی ببره. خود این مرهون پیشرفت علم در غرب و رکود علم در کشوری مثل ایران و همه، حالا بگیم شرق، در همه کشورهای غیر از اروپا بود. این است که ناگهان نه تنها ایران، نه تنها همه کشورهای اون منطقه، بلکه آفریقا هم به این امر متوجه شد. آمریکا هم که اون موقع تمدنی هنوز داشت و تکنولوژی نداشت به این امر متوجه شد. اروپا بسیار قدرت گرفت و در مورد ایران راهی که عباس میرزا انتخاب کرد راه بسیار درستی بود. یعنی کاروانهای معرفت شروع کردن رفتن به شهرهای اروپایی، در روم، در بلژیک، در فرانسه، در انگلیس، در جاهای مختلف حرفه‌های گوناگون رو آموختند. بعضی بیشتر حرفه‌های نظامی رو آموختند. بعد رفته رفته در زمان امیرکبیر دارالفنون در ایران تأسیس شد و کم کم کمبود و اشکال و عقب افتادگی ایران از نظر تکنولوژیک تا حدی برطرف شد، ولی همراه تکنولوژی فرهنگ هم سفر میکنه به یک مملکت. یعنی نیاز بود که این فرهنگ سفر بکنه. در این تبادلی که ما داشتیم صنعت میگرفتیم، تکنولوژی میگرفتیم، اگه فرهنگمون نقصی نداشت ما میتونستیم فرهنگمون رو بدیم. در صورتی فرهنگ هم گرفتیم. اولا فرهنگ بی نقص که خدا خود نافرید. کار بشر است و بدون نقص نمیشه. ولی البته که ناگزیر بود، برای اینکه شما وقتی که توپ رو میارید باید یکی هم به شما بگه که کاربرد این توپ چطوره. اون زبان فارسی نمیدونه، پس باید زبان فرانسه یاد بگیرید. ضمن اون معلمی که ایستاد در دارالفنون داره درس میگه، یک مترجم، یک دیلماج باشی کنارش ایستاده که فرانسه میدونه و داره ترجمه میکنه این رو. این است که ناگزیر فرهنگ همراه تکنولوژی میاد. اینا ولی نمیتونسته تفکرات غربی با یک کانال خاصی آمد. ما یه نوع چپگرایی رو توی روشنفکریمون میبینیم، در صورتی که اینا تو تعریف تکنولوژی نگنجید. ما یه چیزی کم داشتیم که توجهمون به تفکرات مثلا چپ بیشتر بود در اینکه اخذ بکنیم فرهنگ غربی رو. اگر منظورتون از چپ افکار مثلا سوسیالیستی ایناست که اون باید تا قرن 20 آدم منتظر بشه و به خصوص در ایران تا اوایل حکومت رضا شاه چیزی به نام سوسیالیسم مثلا به ایران راه پیدا نکرد. ولی اگر منظورتون بله در معرض فرهنگ غربی بد و نیک و چپ و راست و زیر و بالاش بود، کاملا درسته، در معرض این قرار گرفتن. ولی یادمون باشه ایران فرهنگ خودش رو اون موقع اونطوری که شما الان دارید مثلا ایدئالیزه میکنید نمیدید. ایران فکر می‌کرد که فرهنگ یعنی روشنفکران، همون منورالفکرها، همون حکما، همون روحانیون، همون شاهان و امیران و وزیران به این نتیجه رسیدن که این کشور عقب افتاده است. وقتی که تهران رو با پاریس و لندن مقایسه میکنن چاره‌ای جز این نداشتن که این نتیجه رو بگن. در نتیجه نوعی اقتباس و وامستانی فرهنگی هم بخشی از پروژه آشنایی با غرب شد. همچنانی که همیشه میشه وقتی که شما یک فرهنگ فقیر از نظر تفکر عقب افتاده رو در کنار یک فرهنگ متعالی که تا آن روز بهتر از اون چیزی دیده نشده میذارید، البته میل به اقتباس پیش میاد و این فرهنگ میل داره از اون فرهنگ وام بگیره. طبع بشر این است. وقتی میبینید در دکتر هست، چیزی به نام پزشک هست و ناصرالدین شاه دکتر فوریه رو میاره، دکتر تولوزان رو میاره، دکترای دیگه میان و خدمت میکنن بهش. بنابراین دیگه این دوره‌ای نیست که با طب سینایی بشه کسی رو معالجه کرد. معلومه میفهمند رفته و فهم این امر برای منورالفکرهای اون زمان کار دشواری نیست که دیگه طب تجربی سینایی از میدان به در رفته و الان مسئله خون است و گردش خون و سلول و جرم و همه اینها و تا حدی آشناش این الگوهای برتر و حقاً برتر در اروپا یک پروسه استقراض یکی دو قرنه رو به وجود آورد که هنوز ما داریم از غرب وام میگیریم و نیکبختا ما که جایی داریم که بریم برای اینکه با علم همراه بشیم. برای اینکه ما متاسفانه به دلایل مختلف اگر خواستید اون رو میتونیم صحبت بکنیم، به دلایل مختلف علم به وجود نیاوردیم. بعد از یک زمانی، بعد از دوره رنسانس ما دیگه اصلا علم در سرزمین‌های اسلامی به وجود نیامد. اون چیزی که بود خرافات بود. در نتیجه قدرت از دست مسلمان ها و دیگر شرقیان در رفت. شرقیان ایستاده بودن در ساحل دریاهاشون، مثلا در ساحل شهرهای هند و میدیدن که این کشتی های عظیم از غرب میاد، از اروپا میاد و اصلا مستعمره اونها رو تبدیل به مستعمره کرده و این اصلا ظهور کلونیالیسم یا استعمار نوعی اعمال قدرت غربیان بود بر شرقیان به دلیل برتری علمی و فنیشون.
مرسی خانم ریاضتی. در ادامه همین صحبت برای اینکه ببینیم که واقعا چه نیازی بود که روشنفکری از غرب وارد ایران بشه، یه اتفاقاتی هم شما گفتید در داخل ایران داشته میافتاده، مثل نهضت بابیه و بعد از اون دیانت بهایی که به وجود آمد. میخوام بگم که غیر از قضیه تکنولوژی ظاهراً ابعاد دیگری هم بوده نیاز که میتونست نهضت بابیه روش تأثیر بذاره. اینکه نگاه به طبقه کارگر مثلا الان نیاز اون زمان بود، چیزی که من اصطلاح نه سوسیالیسم به طور مطلق ولی به گروه هایی که مثلا مورد تضعیف جامعه قرار گرفتن توجه بشه، مقاومت در قبال سران حکومت، مثلا یه جور حکومت ستیزی. اینا چیزایی بود که حالا من به تعبیر کلی چپگرایی ازش عنوان کردم. اینا یه بستری بود که بعضیا توی مثلا نهضت بابیه برای خودشون تفسیرش کردن، فکر کردن معنا داره اینها توی اونجا. یکی باز ادامه بدید شما لطفاً این بحث رو، ببینیم این بسترها چی بوده که شما نهضت بابیه رو هم مؤثر دونستید در به وجود آمدن روشنفکری. و دوم اون تضادی رو که من ابتدای برنامه مطرح کردم، وقتی یه دینی مطرحه، دین یه قالب‌های مشخصی داره. این با مفهوم روشنفکری که ما جلسه قبلا باهاش صحبت کردیم، یعنی یک کمی اینکه وابسته نباشه و بتونه نقد بکنه هر چیزی رو، جور در نمیاد. ما یه ذره در جلسه قبل روشنفکری دینی رو زیر سوال بردیم که چطور دین که مطلق گراست با روشنفکری که میخواد نوگرا باشه هر لحظه تجدید بکنه، ادیان آمدن لااقل برای یه دوره معینی خودشون رو تثبیت میکنن، میگن این شکلی است. این چجوری این تضاد رو میتونیم برطرف بکنیم؟ این دو مرحله رو اگه شما بفرمایید خوشحال میشم. حتما خواهش می‌کنم. ببینید البته یک بحثی مطرح شد در خصوص وام گرفتن، همونطور که به درستی اشاره فرمودن اینها وام گرفته شدن، ولی نکته بسیار مهم این است که هر فرهنگی هر اون چیزی رو که از فرهنگ دیگری وام میگیرد این رو در بستر فرهنگی خودش معنا خواهد کرد. یعنی همه اصطلاحات، یا اگر از لحاظ فرهنگی بخوایم صحبت بکنیم، حتی از لحاظ سیاسی بخوایم صحبت بکنیم، تمام اصطلاحات سیاسی که غربی بودند، حتی مثلا چون یک مقداری بحث رو گسترده کردید، مثلا مفهوم ملت یا نیشن، وقتی که اینها وام گرفته شدند و وارد فرهنگ‌های اسلامی و دنیای اسلام شدن، به صورت دیگری تبیین شدن و توضیح گشتن. این به معنی این است که ما با یک موقعیت هایبرید مواجه میشیم، یعنی یه موقعیت دورگه. بله دورگی، و به اصطلاح یعنی یک ترکیبی پدید خواهد آمد که ما به چیزی میرسیم که نه این است و نه آن. یعنی نه اگر که مثلا یک کشوری یا یک قلمروی یا یک دولتی یا یک فرهنگی در دنیای اسلام، مثلا ایران، اصطلاحات غربی رو وام بگیرند و بخواهند که در مورد خودشون داوری بکنند یا موقعیت خودشون رو از لحاظ فرهنگی توضیح بدهند، این وامگیری به این صورت نیست که از همون دیدی که اونها لزوما نگاه میکنند فرهنگ خودی هم به همون صورت اون رو ببینه. این یک نکته بسیار مهمی هست که نباید از نظر دور داشت. در واقع ما قول به انفعال نمی کنیم وقتی صحبت از وامگیری میکنیم. انفعال یک فرهنگ وام گیرنده منظور من هست. اینها به صورت فعال اینها رو وام میگیرن، نه به صورت منفعل. در خصوص دو پرسش دیگرتون اگر اجازه بدید من با پرسش دوم شما شروع بکنم، پاسخی رو که عرض میکنم در خصوص روشنفکری دینی، که البته من جلسه گذشته هم عرض کردم که موافق نیستم با اون چیزی که از اون به روشنفکری دینی نام میبرند و ما اون رو میبینیم در حال حاضر. موافق نیستم از این حیث که اون رو روشنفکری بنامیم، به این جهت که اون چیزی که روشنفکر رو از نظر من روشنفکر میکند این است که او دغدغه انسان رو داشته باشد، دغدغه رنج انسان رو داشته باشد و این احساس تعهد رو در خود بکند که بخواهد که حتی تیز نقد رو متوجه اون چی که خود او هم به اون معتقد هست بکند. وقتی صحبت از نقد میکنیم این به معنی اعتراض نیست، بلکه به معنی یک توجه هوشیارانه به اون چیزی است که حالا لزوما یک ایده خاص، یک ایدئولوژی خاص یا دین به طور خاص ممکن است که به اون توجه بکند. بنابراین یک جریان روشنفکری یا یک روشنفکر
البته که میتواند متأثر از تفکرات دینی باشد، البته که میتواند که ایده ها یا مفاهیم دینی رو به کار بگیرد یا با اونها معتقد باشد. بیشتر از اون من به بکارگیری علاقه ندارم، اعتقاد به اون و متعهد بودن به اون هست. ولی این به معنی این نیست که بخواهد که اونها رو حاکم بکند بر زندگی دیگران یا بر زندگی خصوصی افراد. مثالی رو عرض می کنم. نمونه اون در تاریخ ایران به ویژه از بعد از پیروزی انقلاب هست در سال 1357 و در واقع به قدرت رسیدن فقهایی که در زمره حاکمین کشور ما ایران هستند. ایران به این صورت در تاریخ روشنفکری خود وامدار در واقع این فقها هست و اینجاست که اگرچه یک نسل جدیدی به وجود آمده که اون رو روشنفکر دینی مینامند یا جریان روشنفکری دینی میدانند یا مینامند، ابداً از خصائص همچون اینکه مطلقاً رنج انسان رو ببینند صرف نظر از اینکه او از چه دینی است، از چه نژادی است، از چه فرهنگی است، در اون دیده نمیشه. و هرچند که سعی میکنن که اینها رو درست بکنن و تصحیح بکنن به صورتی که بتوانند به حقوق همگان توجه بکنن، نمیتوانن. این یک نمونه است از اون روشنفکری دینی که اصطلاحاً گفته میشه که من با اون موافق نیستم، که از نظر من مردود هست و بنابراین تأثیر جریان روشنفکری از ادیان متفاوت هست از اینکه روشنفکران دینی وجود داشته باشن که بخواهن عقاید یک دین خاص رو حاکم بر جامعه و یا بر زندگی خصوصی هم. خانم ریاضتی ببخشید من وسط صحبتتون میپرم، من چون میخوام که اون سوالم هم پاسخش رو داشته باشم و یه دقیقه بیشتر فرصت نداریم، راجع به اونم میشه حتما یه توضیح بفرمایید که چه بستری رو در جامعه ایران دیدید که نهضت بابیه رو هم آوردید به عنوان یک زمینه‌ای که موثر بود در وجود روشنفکری؟ بله البته نهضت بابیه و همینطور نهضت بهایی یا آیین بهایی پس از اون در ایران هم از حیث ادبیاتی که آوردن و مفاهیمی که با اونها اشاره کردن و هم از اون چه که ویژه بابیان انجام دادن در مقابل حکومت در زمان خودشون تاثیرگذار بوده بر فراهم کردن یک بستر تاریخی جهت ظهور جریان روشنفکری. من چند مثالی رو عرض می‌کنم به ویژه از حیث مفاهیمی که ذکر شده. به عنوان مثال اگر که ما رجوع بکنیم به آثار بهایی در خصوص مشروطه خواهی می‌توانیم که مفاهیمی رو پیدا بکنیم. مؤسس دیانت بهایی بهاءالله در حدود دهه 1860 پیش از این که حتی مفهوم مشروطه یا حکومت مشروطه در ایران مطرح بشود، حکومت مشروطه رو در نوشته های خود ستودند. ما این رو میتوانیم در نوشته های بهاءالله و آثار او خطاب به کسانی همچون ملکه ویکتوریا، ملکه وقت انگلستان در اون زمان مشاهده بکنیم که بهاءالله ایشان رو تشویق کردند به جهت اینکه حکومتی رو بر مبنای پارلمان یا مجلس پایه‌گذاری کردند و مشورت رو به کار گرفتن. این یک نمونه‌ای بود که من با توجه به فرصتی که داریم به اون اشاره کردم. توصیه می‌کنم به لوح دنیا به ویژه مراجعه بفرمایید که در اونجا به تفصیل ایشان در خصوص ایران و در واقع نیاز به پارلمان و اصل مشورت اشاره میکنند و همینطور فرزند ایشان عباس عبدالبها هم در کتاب‌های همچون رساله سیاسیه و رساله مدنیه موقعیت وقت ایران رو توضیح و تشریح میکنند و نیازهای اون رو مشخص میکنند که بعداً ما مشاهده میکنیم که جریانات روشنفکری همان مفاهیم رو هم به کار گرفتن و به شکلی از اونها هم متأثر بودند. سپاسگزارم از اینکه وقتتون رو به بنده و به برنامه بازتاب دادید. از بینندگان عزیزم تشکر میکنم که تا این لحظه با ما بودن. تا برنامه آینده، خدا نگهدار شما.